دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. مسئله این چیزا نیست جهان. من نمیخوام به خاطر من توی درد سر بیفتی. چه درد سری دختر؟ تو فقط بگو که تو هم منو دوست داری. من اینو بشنوم دنیا هم جلو درم نیست. لبخندی بهش زدم. با اون قد و هیکل شده بود عین پسر بچه‌ها. آروم گفتم خب منم دوست دارم. خوشحال با دستاش صورتم قاب گرفت و سوق زده گفت آفرین، همینه، فقط همین کافیه واسه من. آروم گفتم جانم. آخ یه وقتی میگفت جانم به لب میومد. باز خجالت کشیده سرمو زیر انداختم که جهان گفت از این به بعد خجالت نداریم. بگو چیزی میخواستی بگی؟ خب حالا چی میشه؟ چی میخواد بشه؟ با عموم حرف میزنم. بالاخره بزرگترت محسوب میشه. اما هاجر خانم قیامت میکنه. تو به ایناش فکر نکن جونم. بعدشم من حالا نمیگم. یه مدت بگذره تازه سال پسرشو داده. یکم حرمت نگه داریم. این وسط یکم هم من و تو همدیگر رو بیشتر بشناسیم. خوبه؟ سری تکون دادم و ادامه داد. خیلی خوب. پس دستتو بده تا با هم راهی بشیم. الانه که غروب میشه. یهو متوجه شدم و دیدم راستی داره غروب میشه و گفتم خاک عالم، یعنی این همه وقت اینجا بودیم؟ قشنگ خندید و گفت وقتی که خوب بگذره زود میگذره، اما وای از اون وقتی که بد بگذره. و اینطور شد که با هم برگشتیم سمت اتل. سوار که شدیم جهان گفت کاش میشد الان بریم یه جای دور، جایی که کسی نخواد ازمون سوال جواب کنه، فقط خودمون دوتا باشیم و بس. با این حرفش به فکر فرو رفتم. راستش اگه قرار بود اتفاقی بین ما بیفته، من باید محکم از همون اول تکلیف علی رو مشخص میکردم. واسه همین گفتم میدونی که خودمون دوتا نمیشه. آخه من یه بچه دارم که میدونم تابان، میدونم. نگفتم جدا از بچت. نفس راحتی کشیدم و گفتم آهان این شد. میدونی که من تحت هیچ شرایطی از علی جدا نمیشم. کسی هم نمیخواد ازش جدا بشی. توی راه کماکان جهان واسم حرف میزد و من تو رویا و خیال غرق بودم. موقعی برگشتیم ده که اذان مغرب رو میگفتن. وارد ساختمون که شدیم علی داشت گریه میکرد. دویدم سمتش و گفتم بچم چشه؟ هاجر خانم گفت هیچی، بچه هست دیگه، گریه هم میکنه. علی محکم منو چسبیده بود و حقیق میزد که هاجر خانم گفت زود اومدید. گفتم باز خوبه اومدیم، وگرنه بچم دق میکرد. بزرگش نکن تابان، بچه هست دیگه. علی رو برداشتم و رفتم توی اتاق. حلیمه اومد تو اتاق و بهش گفتم خوبه بچه‌مو به تو سپرده بودم. ببین چقدر گریه کرده. چه کنم تابان جان؟ سر گریه رو برداشت و آرومم نمیشد. بعدم فکر میکنی هاجر خانم بچه رو به من میده؟ خودش میخواست آرومش کنه تابان. اجازه نمیداد من انگشتم بهش بخوره. گفتم دیدم چطور آروم کرده. کمی علی رو گردوندم تا بچه آروم شد و خوابش برد. سر جاش گذاشتمش و نشستم که حلیمه گفت فکر کردم تا آخر شب بعد از شام میمونید. چه خبر بود اونجا؟ هیچی، مهمونی بود دیگه. و البته خیلی حوصله سربر و مزخرف. حلیمه که انگار دست میکرد واسه گفتن چیزی و مطمئن نبود که مطرح کنه یا نگفت تابان میگم بمیرم برا بچم که با چه زن بی‌حیایی زندگی میکرده و من خبر نداشتم. عصبانی بودم. از همه طرف داشتم میخوردم. واسه همین گفتم عذاب گلالود ماهی نگیرید هاجر خانم. شاهین که تا اون لحظه ساکت بود گفت بریم آقا جون. نصیر خان با این حرف شاهین میخواست بلند شه، ولی من که اون روز پررویی رو پیشه کرده بودم گفتم میشه لطفاً بشینید نصیر خان؟ نصیر خان بی حرف سر جاش نشست و با همون اخمایی در هم نگام کرد که گفتم راستش میخواستم جایی که هم شما باشید هم حاج بابا حرفی بزنم. هر دو ساکت بودن و منتظر تا من حرفم رو ادامه بدم. کمی منومن کردم و بالاخره گفتم من سهم الارث مادرم یعنی شهلا رو میخوام. بالاخره ارثش به من میرسه. درسته؟ شاهین پوزخندی زد و نصیر خان رنگش به قرمزی رفت و حاج جعفر گفت تابان الان وقتشه. پس که وقتشه حاج بابا،
تا قبل از این من چیزی نمیدونستم و اصلا خبر نداشتم ارث و میراثی است. ولی از وقتی هم که حقیقت رو شده کسی از حق من نمیگه. خب نباید من از حق خودم دفاع کنم؟ نصیرخان به حرف اومد و با صدایی که از عصبانیت خشدار شده بود گفت: کسی نخواسته حق تو بخوره. گذاشته بودم بعد از ازدواج با شاهین حق و حقوق تو بدم. گفتم ممنون، اما اینا 2 چیز جدا. به اونم رسیدگی میکنم. و دیگه منتظر نشد کسی حرفی بزنه. از جا بلند شد و با اهل و عیالش رفتن. اونا که رفتن، حاج جعفر واسه اولین بار توبیخم کرد و گفت: اصلا ازت توقع نداشتم تابان. این چه طرز رفتار با مهمون بود؟ گفتم چه کردم مگه؟ جوری حرف میزنن انگار لطف کرده اومده خواستگاری من. با موقعیت تو آره لطف کرده. مگه موقعیت خودش بهتره؟ یعنی چی؟ شاهینم ازدواج کرده و یه بچه داره. البته که پیش مادرشه. ولی بالاخره شرایطش با من خیلی فرقی نداره. حاج جعفر با تعجب گفت: چی؟ بله دیگه. نصیرخان فکر میکنه کسی خبر نداره و میاد منت سر من میذاره. حاج جعفر تو فکر فرو رفت. اصلا نمیدونستم. تو از کجا خبردار شدی؟ بالاخره از یه جایی فهمیدم. مهم اینه که من حالو نیستم. هاجر خانم به حرف اومد و گفت: تو حالو؟ نه. تو یه مار خوشخط و خالی که فقط نیش میزنه. توجهی بهش نکردم و علی رو برداشتم و رفتم توی اتاق. دلم گرفته بود. اونجا پیش روی همه مقاومت کرده بودم و حرفمو زده بودم. ولی تو اتاقم که تنها شدم شکستم. فرو ریختم. اشکام که روی صورتم ریخت، علی رو به خودم چسبوندم تا منو نبینه. که در اتاق زده شد و بعدش صدای حاجی اومد که گفت: تابان. اشکامو تون پا کردم و گفتم: بله حاج بابا. اومد داخل. نگاهی به هم انداخت و گفت: گریه کردی؟ نه اصلا. دروغم نمیتونی بگی. چشمات سرخه. بشین ببینم. بشین چند کلوم با هم حرف بزنیم. نشستم و حاجی هم نشست و صدا زد: حلیمه. حلیمه به آنی خودشو به اتاق رسوند و تو چارچوب در ایستاد و گفت: بله خان. علی رو ببر. چشم. علی رو برداشت و رفت. حاجی هم رو کرد به من: ببینم تابان، این حرف ارث و میراث از کجا در اومد؟ دختر چطور شد که یهو این حرفو انداختی وسط؟ گفتم: از جایی در نیومد. حقمه. مگه نیست؟ هست، ولی الان جاش نبود که. از نظر اونا باشه هیچ وقت جاش نیست حاج بابا. منم باید به فکر آینده پسرم باشم. همیشه که بچه نمیمونه. اگه چیزی نداشتم خب میگفتم ندارم. خیالم راحت بود. ولی وقتی میراثی دارم چرا باید ازش بگذرم؟ این حق و حقوق بچه منه و نمیتونم ازش بگذرم. کسی نگفت بگذر که. میگم الان نباید میگفتی دخترم. دیگه گفتم. درست یا غلطش دیگه فرقی نمیکنه. دستی به محاسنش کشید و گفت: میدونستی خیلی دختر عجیبی هستی؟ درسته این شهلا. اونم همینطوری بود. کار خودش رو میکرد و کاری هم به درست و غلط و اینکه دیگرون چه فکری میکنن نداشت. فقط امیدوارم بختت مثل اون نشه. بعدم من نمردم که تو نگران آینده علی هستی. لب کشیدم و گفتم: خدا سایتونو 120 سال بالا سرمون نگه داره. ولی منم باید به فکر باشم. حاج جعفر دیگه در مورد ارث چیزی نگفت و فقط گفت: تابان، حالا بگو چرا شاهین رو رد کردی؟ گفت که علی رو هم قبول داره. مشکلت چی بود؟ نمیدونم حاج بابا. نمیتونم تو روش نگاه کنم. شاید زشت باشه حرف زدن در این مورد. ولی نه، هیچکی به اندازه من اجبار رو درک نمیکنه. اینو گفت و بلند شد و رفت. اون روزا گذشت و تا چند روز سر زبون همه این بود که تابان تو روی نصیرخان وایساده و ادعای ارث و میراث کرده و اینکه علنا جلوی همه گفته شاهینو نمیخوام. خب صد البته که حرفایی که زده بودم اصلا حرفای مرسومی نبودن. یعنی هیچ زنی یا بهتره بگم کمتر زنی جرأت داشت اینطور حرف بزنه. اونم کجا؟ تو مجلسی که 2 خان نشسته بودن و داشتن منو واسه خانزادشون خواستگاری میکردن. گمونم تا قبل از من توی هر 2 روستا و تا 10 آبادی اینور و اونور هیچ دختری نه به خانزاده‌ای نگفته بود. از نظر مردم ده و اهالی امارتم هر کدوم از این کارای من قبیح و زشت بود و حالا من 2 رو با هم انجام داده بودم. راستشون روزا اصلا به این حرفا توجه نمی کردم. چون نگرانی داشتم که از همه اینا فراتر بود. نگران جهان بودم. نه اومده بود ده و
نه خبری رسونده بود. یادم 13 فروردین ماه بود. حاج جعفر کل عمارت رو مرخص کرده بود که هر کسی با خانواده‌اش باشه. و آخ که چقدر من این کارای حاج جعفر رو دوست داشتم. مهربون بود. این کارم یکی از همون مهربونیاش بود. مریم و محمدم همراه بچه‌هاشون رفته بودن پیش معصومه خانم که هنوز تنها تو خونه مادریش زندگی میکرد. هاجر خانومم صبح زود شال و کلا کرد و گفت میرم سر خاک رسول که بچم تو این روز تنها نمونه. حلیمه و رحیمه هم رفته بودن خونه قوم و خویششون. نزدیکای ظهر بود که علی رو که خسته از شیطنت بود خوابوندم سر جاش و نشستم پشت پنجره. حدوداً 20 روزی بود که جهان رفته بود تهران و خبری ازش نبود. راستش دیگه خیلی دلنگرانش شده بودم و اون روزم عجیب دلشوره و نگرانی سراغم اومده بود. واسه اینکه فکر و خیال علکی نکنم در اتاقو باز کردم و رفتم بیرون. حاج جعفر توی سالن نشسته بود و داشت به یکی از زنای عمارت که زن تنهایی بود و همونجا مونده بود میگفت: بتول، من میرم تا شبم احتمالاً بر نمیگردم. کسی سراغمو گرفت بگو رفته سمت انبارای بالای ده. بعدم رفت. پیش خودم گفتم این هم از حاجی. بتول که منو اونجا دید اومد پیشم و گفت: خانم جان، اگه گرسنه‌ای نهار برات بیارم. نه، هر موقع خواستم خودم برمیدارم. تو هم برو استراحت کن. امروز همه مرخصن جز تو. تو هم مرخصی. خوشحال از حرفی که بهش زده بودم گفت: پس با اجازتون من میرم سمت مطبخ. برو، راحت باش. میدونستم میخواد بره پیش اون چند نفری که کس و کاری نداشتن و تو عمارت مونده بودن و واسه این که تنها نباشن دور هم جمع میشدن. اون که رفت منم مطمئن شدم علی خوابه و رفتم طبقه بالا. دلم میخواست سری به اتاق جهان بزنم ولی خب در قفل بود. چه چرخوندم روی درای بقیه اتاقا بلکه کلیدی روی در اتاقا ببینم مثل دور قبل تا بتونم داخل برم، ولی نبود. ناراحت و مغموم برگشتم پایین و داشتم میرفتم سمت اتاقم که متوجه صدای اتومبیل شدم که وارد عمارت شده بود. دویدم پشت پنجره تا ببینم کیه، اما اتول فوراً پشت درخت رفت. فکر کردم محمد خان برگشته، چون خود اتولو ندیدم. بی خیال شدم و رفتم توی اتاق. کاسه اینو خودچی کشمیش برداشتم و خواستم چند تایی تو دهنم بریزم که با دیدن جهان دم در خشک شدم و نگاهم ثابت موند روی جهان. خیلی طول نکشید که به حرف اومد و گفت: دختر، یواش یواش، همه رو یهو نخور، خفه میشه خدای نکرده. دستم و پایین آوردم و کاسه رو گوشه تاقچه گذاشتم. جهان می اومد سمت اتاق من و من میرفتم سمت سالن. نزدیک هم که رسیدیم جهان گفت: سلام، منم خوبم، خوش اومدم. از دیدنش چنان تعجب کرده بودم که یادم رفته بود سلام بدم، اما با حرص گفتم: اصلاً خوش نیومدی. آخه چرا؟ آدم اینجوری از کسی که دوستش داره استقبال میکنه؟ دست به سینه وایسادم و سرمو کردم اونور و گفتم: آقا توقع استقبالم داره. ریز ریز شروع کرد به خندیدن و گفت: چیه خب؟ تمام حرصمو یه جا خالی کردم و گفتم: معلوم هست کجایی؟ تو رفتی که زود برگردی. اون وقت 20 روز گذشته، نه تنها نیومدی، حتی یه خبرم از خودت به من ندادی. هیچ کسی خبری ازت نداره. تو نذاش حرفمو ادامه بدم، چون دستشو گذاشت روی لبم و گفت: نفس بگیر تابان خانم. سکوت کردم. جهان روبروم ایستاده بود و لبخندی به لب داشت. نگاهش میخندید، ولی تو اعماق نگاهش چیزی بود که نمیدونستم چیه. چیزی که تا اون روز ندیده بودم. لحظاتی که گذشت گفت: خوبی تابان خانم؟ شنیدم اهل عمارت نیستن، منم با خیال راحت اومدم پیشت. هرسی گفتم: تو کجا موندی؟ چرا خبری ازت نیست؟ فکر دل من نیستی؟ قربون دلت برم. میگم حالا تو چرا انقدر عصبانی؟ نباشم جهان، تو واسه چند روز رفتی، ولی الان پیش میاد جونم. بیا بشین اینجا ببینم. نشستم و نگاهش بهم بود. چشمامو ازش دوزیدم که گفت: آخ که چقدر دلم برات تنگ شده بود. آروم گفتم: منم. چی گفتی دختر؟ بلندتر بگو، نشنیدم. مشتی حواله بازیش کردم و گفتم: پرو نشو دیگه. دستشو گذاشت روی چشمشو گفت: به روی جفت چشمام. بیشتر از این دلم طاقت نداشت باهاش اخ متخ کنه. واسه همین گفتم: گرسنه هستی چیزی بیارم بخوری؟ بیاری خوب میشه. اون روز با شوق سفره انداختم. البته توی اتاق.
نمیتونستم ریسک کنم. ممکن بود هر لحظه یکی از راه برسه. واسه همین تو اتاق سفره رو پهن کردم و در رو بستم و با هم دوتایی نهار خوردیم. علی که بیدار شد و جهانو دید، لبخند نشست روی لباش. بچم جهانو میشناخت. چقدرم که دوستش داشت. سفره رو که جمع کردم، جهان رفت بیرون از اتاق و وقتی برگشت، اسباب بازی دستش بود. اونو سمتم گرفت و گفت: اینم هدیه گل پسرم. زحمت کشیدی. جعبه‌ای هم سمت من گرفت و گفت: اینم هدیه خانومو. دست درد نکنه. ولی نداره. بازش کن. باز کردم. یه انگشتر فوق‌العاده قشنگ بود و گفتم: خیلی قشنگه. ولی اینقدر نگو. ولی دستت کن. گفتم: هیچی دیگه. همین مونده انگشتر دستم کنم تا هاجر خانوم همین امروز بذارتم دم در عمارت. شیطون خندید و گفت: بذاره. خودم برات میدارم. انگشتر طلایی که واسم آورده بود و دستم کردم و جهان گفت: چقدر به دستت میاد تابان؟ نگاهی به انگشتر کردم و گفتم: ممنونم جهان. خیلی قشنگه. خواهش میکنم. قابل تو رو نداره. همینطور که با انگشتر توی دستم بازی میکردم و نگاش میکردم گفتم: خب نمیخوای بگی چرا بی خبرم گذاشتی این مدت؟ چرا زودتر نیومدی؟ اصلا مگه قرار نبود بری با مادرت بیای؟ جهان سرش رو زیر انداخت و گفت: نیومد. حدسش رو میزدم. واسه همین تعجبی نکردم. جهان که دید من واکنشی نشون ندادم، سرش رو بالا گرفت و گفت: نمیپرسی چرا؟ نه، یه چیز واضح بود. معلوم بود قبول نمیکنه. ولی زندگی من تابان. من به مادرم هم گفتم: نمیتونی با مادرت در بیفتی جهان. لطفاً اینو بفهم. چه در افتادنی؟ من میخوام زندگی کنم، نه اون. اما تو باید پشتم باشی. یعنی از حرفت بر نگردی. گفتم: من بر نمیگردم جهان. ولی نمیخوامم بین مادرت و تو دشمنی بندازم. دشمنی نیست که. تو به حرف من گوش کن. مادرم هم بعد از یه مدت راضی میشه. یعنی مجبوره که راضی بشه. اون زندگیشو کرده. حالا نوبت منه و میخوام زندگی کنم. قرار نیست اون تصمیم بگیره واسم. گفتم: اما اگه مادرت راضی نباشه، حاج جعفرم راضی نمیشه. میدونی که. عموم با من. جهان، تو ممکنه بعداً پشیمون بشی. مگه بچم که پشیمون بشم؟ مثل مادرم حرف نزن تابان. من کاری رو که بخوام انجام میدم و کسی هم نمیتونه تو کارم دخالت کنه. کمی واسه گفتن حرفم دو دل بودم. ولی خب باید میدونست. واسه همین دلو به دریا زدم و گفتم: میدونستی نصیر خانومت خواستگاریم؟ یهو در چشم هم زدنی عصبی شد و گفت: چی؟ عصبی نشو جهان. نصیر خان با شاهین و خانواده‌اش اومدن. خیلی بیجا کردن. تو چی گفتی؟ چی باید میگفتم؟ گفتم نه دیگه. میدونستم. از جانب تو مطمئنم. ولی نکنه عموم قولی بده یه وقت. نه جهان. حاج جعفر همچین کاری نمیکنه. خب پس واجب شد زود با عموم حرف بزنم. اما جهان، من میترسم. وقتی مادرت راضی نیست، بهتر نیست صبر کنیم شاید راضی بشه. 20 روزه دارم باهاش صحبت میکنم. اما هر چی میگم میگه نه. با عموم حرف میزنم. البته رضایت اونم مهم نیست. مهم من و تو این که راضی هستیم. مادرم هم بعد از یه مدت قبول میکنه. خب اگه حاج جعفر راضی نشد چی؟ نشه. مهمتر از مادرم که نیست. تو هم که نیازی به اجازه کسی نداری. هر سپا میشیم و میریم سراغ زندگیمون. گفتم: پس علی؟ خب دارم میگم دیگه. علی هم با همونه. جهان خیلی راحت میگفت علی هم با همونه. ولی من میدونستم اون کار به این راحتی ها نیست. چون هاجر خانم از علی جدا نمیشد و این درد سر بزرگی بود. ولی چیزی نگفتم. چون به نظرم باید میسپردمش به زمان تا خودش همه چیزو درست میکرد و پیش میبرد. جهان بعد از نهارم نرفت اتاقش. هرچی هم میگفتم کسی سر میرسه گوش نمیداد و میگفت: بی خیال. نهایت آخر شب میمونم و بعد میرم. ولی خب وقتی سر و صدا از حیاط عمارت بلند شد و نشون داد اهالی برگشتن، اونم خودش رو جمع و جور کرد و رفت اتاقش. البته قبل از رفتن رو کرد بهم و تذکر داد که: تابان، تو منو ندیدی. من بی سر و صدا اومدم و رفتم بالا. اون وقتی هم که اومدم تو اتاق خودت بودی. چشمی گفتم و اون راهی شد. هاجر خانم و محمد و مریم با هم اومدن داخل. علی که راه افتاده بود همونطور که آروم آروم میرفت رفت سمت هاجر خانم. هاجر خانم بغلش گرفت و تا میتونست بوسیدش. که محمد گفت:
جهان اومده؟ خودم رو بی خبری زدم و گفتم نمیدونم، من ندیدم. هاجر خانم با غضب رو به من گفت چطور تو عمارت بودی و ندیدی؟ خب شاید نیومده. محمد اما گفت اومده، چون اتومبیلش تو حیاته. هاجر خانم علی رو که دست و پا میزد که پایین بذارتش گذاشت پایین و گفت اینجا هم شده کاروانسرا. هر کی هر وقت بخواد میره، هر وقتم بخواد میاد. آدم تو خونه خودش هم نمیتونه آرامش داشته باشه. همون لحظه صدای پای جهان از بالای پله ها اومد و همین باعث شد هاجر خانم سکوت کنه. جهان با همه سلام علیکی کرد و در جواب محمد که گفت کی اومدی گفت خیلی وقت نیست. خدمه گفتن کسی عمارت نیست، منم رفتم بالا. هاجر خانم رو به من گفت تو کجا بودی که متوجه نشدی جهان خانم اومده؟ من خب توی اتاقم بودم. خوبه والا. اگه یکی بیاد این عمارت رو بار کنه و ببره، این خانم از خواب بیدارم نمیشه. خواستم بگم این عمارت نگهبان و خدم و حشم داره. چه نیاز به من؟ اما جهان که میخواست مثلا از من حمایت کنه گفت نزنم. من آروم اومدم، نخواستم مزاحم ایشون بشم. دلم میخواست تا میخورد بزنمش. البته از طرفی هم حق داشت. اگه هم هاجر خانم میفهمید من میدونستم جهان خونه است، یه دعوا مرافعه دیگه بود. اون شب سفره شامو انداخته بودن که حاج جعفر وارد عمارت شد. جهان جلوش بلند شد و دست رو بوسی کردن و حاجی گفت چه میکنی پسر؟ بی خبر میری بی خبر میای. کار داشتم عمو جان، حالا مفصل حرف میزنی. و این مفصل دل منو میلرزون. حاج جعفر گفت چرا عالم خانم نیومد؟ نکنه رفته خونه نصیر خان؟ نه عمو جان، همون تهرونه، نخواست بیاده. حاج جعفر آهانی گفت و نشست پای سفره. شامو خوردیم و بعد از کمی شب نشینی هر کسی رفت سراغ کار خودش. اون شب تا دیر وقت منتظر جهان موندم تا بیاد، ولی نیومد. چند باری خواستم برم ببینم مشکلی پیش نیومده باشه، ولی خب هاجر خانم اون شب مدام در حال رفت و آمد توی سالن بود و من ترس اینو داشتم که منو ببینه. صبح روز بعدم از جهان حاج جعفر خبری نبود. سر سفره صبونه که بودیم محمد گفت حاج بابا کجاست؟ هاجر خانم در جوابش گفت باز این جهان پیدا شد، آقا تو هم از راه به در کرد. معلوم نیست صبح کله سحر ناشتا نخورده با هم کجا رفتن. محمد گفت با هم رفتن؟ بله. محمد ابروی بالا انداخت و مشغول خوردن صبونه شد. اما دل من شور میزد. فکر کردم به این که جهان با حاج جعفر حرف بزنه یه جورایی ترس به دلم مینداخت. تا غروب بشه از جهان و حاج جعفر خبری نشد. حلیمه هم که منو کلافه دید گفت چته تابان؟ هیچی که نشد حرف. مورچه از دست و پا داره بالا میره. 2 دقیقه یه جا بند نمیشی. نمیدونم چمه. حلیمه هم که معلوم بود زیاد حال و حوصله نداره دیگه پاپیم نشد و رفت سراغ کارش. هوا داشت تاریک میشد و من همراه علی توی سالن بودم. هاجر خانم و مریم هم بودن. در سالن که باز شد اول حاجی و بعدم جهان اومدن داخل. جهان سرسری سلامی داد و رفت بالا. حاج جعفر هم دست و روشو شست و گفت یکم میخوابم، کسی سراغم نیاد. هاجر خانم اما گفت خواب این موقع بدون خوردن شام؟ ناخوشی حاجی؟ نزن، میخوام بخوابم، خستم. حال هیچ کدومشون میزون نبود. طولی نکشید که جهان ساک به دست اومد پایین و رو به ماها و خطاب هاجر خانم گفت با اجازه زنم، زحمت دادم بهتون. هاجر خانم که پیدا بود چقدر خوشحاله حفظ ظاهر کرد و گفت کجا این وقت شب؟ کار فوری پیش اومده، باید برگردم تهران. دلم میخواست همونجا برم جلو و ازش بپرسم چی شده جهان؟ ولی خب نمیشد. از صدای حرف زدن اونا حاج جعفر از اتاقش اومد بیرون. جهانو که ساک به دست دید گفت خیر باشه، باید برم عمو. این وقت شب مگه از خونه بیرونت کردن؟ هرچه زودتر برم بهتره عمو جان. لازم نکرده، خواستیم بری صبح برو، هوا که روشن شد یالا برگرد بالا. عمو من. حاج جعفر که داشت میرفت سمت اتاقش برگشت سمت جهان و گفت همین که گفتم، برگرد بالا. جهان که پیدا بود از اون وضعیت راضی نیست، به ناچار برگشت بالا. ندیده بودم به حرف کسی گوش بده و اینکه حاج جعفر اینطور محکم بهش گفته بود که چی کار کنه نشون از اون داشت که بحثی بینشون شکل گرفته. هاجر خانم اما آروم گفت حالا هم که اون میخواست بره حاجی نمیذاره. و مریم گفت از این رفتن رو 1000 بار رفته و برگشته خاله جون.
باید زنش بدن تا یه جا بند بشه. هاجر خانومم گفت این عالمی که من میشناسم هیچ کسی رو در حد خودش و پسرش نمیدونه. من اما چیزی نگفتم. اما حالم بد بود. این که ندونی چه اتفاقی دور و بره داره میفته بد بود. و بدتر از این که حدس بزنی اون اتفاقا ربطی به تو داره که دیگه واویلا. اون شب علی رو که خوابوندم خودم هم خواستم بخوابم. شب قبل تا دیر وقت منتظر جهان مونده بودم و تو طول روزم هیچ استراحتی نکرده بودم و خسته شده بودم. واسه همین خوابم میومد. میدونستم فکر و خیال اجازه خواب راحت نمیده. ولی خب حتی یه خواب نصف نیمه هم میتونست خستگی رو از تنم بیرون ببره. ولی هنوز سر روی بالش نذاشته بودم که کسی به پنجره زد. فوری 4 قدم روی سرم کشیدم و رفتم پشت پنجره. جهان بود. اومد داخل. بی توجه به جای پهن شده من رفت و بالای اتاق نشست که گفتم بفرمایید، مزاحم نیستید. حوصله ندارم تابان. باورم نمیشد. جهانی که همیشه از این شوخیای من سرمست میشد انقدر کلافه و بی‌حوصله باشه. واسه همین گفتم چیه؟ کشتیای مال و تجاره غرق شده؟ نخیر. نشستم جلوش ادامه دادم. کجا بودیم با حاجی؟ رفتیم حرف بزنیم. در مورد تو حدس می زدم. ولی چقدر طولانی شد. از صبح تا خود غروب. خب حالا بگو حرفم زدین؟ نگاهی به هم انداخت و گفت وای جهان، مثل آدم حرف بزن ببینم چی شده. هی یک کلمه میگی و سکوت. نگاهش رو به هم دوخت و گفت عموم مخالفه. یهو با این حرفش وا رفتم. کمی نگاش کردم و به زور با صدایی که از ته حلقم در می اومد گفتم چی؟ چرا؟ نگفت. فقط گفت این کار شدنی نیست. یعنی چی؟ یعنی همین. فقط گفت مادرت از شهلا کینه داره، با دختر شهلا هم نمیسازه. منم نمیتونم امانت شهلا رو بدم دست کسی که بهش اطمینان ندارم. برگشتم بهش گفتم مگه میخوای بدی دست مادرم؟ من دارم ازش خواستگاری میکنم. گفت به هر حال عالم مادر شوهرشه. زیر دست اونه. گفتم الانم زنمو باهاش سازگاری نداره. کینه مادرم که بیشتر از کینه زنمو نمیتونه باشه. اما گفت اون من بالا سرش هستم. نمیذارم هر کاری خواست بکنه. ولی مادرت نه. جهان که ساکت شد گفتم اینو حق داره. مخصوصا که مادرت هم علنا مخالفت کرده. تابان، من و تو میخوایم زندگی کنیم. ربطش به دیگرون چیه؟ در حالی که بغض گلومو فشار میداد گفتم جهان، من و تو یه طرف قضیه ایم. ولی باید قبول کنیم که پای بقیه هم به زندگیمون باز میشه. یعنی تو واقعا قبول کردی که این کار نشه؟ آره تابان. من نه. ولی حرفای حاجی هم منطقیه. نگو قبول نکردی. بگو قبول کردم. اما چطور فوری قبول کردی؟ هان؟ گفتم فوری کجاست جهان؟ کی گفته قبول کردم؟ میگم مادرت مخالفه و به قول حاجی من دختر کسی هستم که همه پشت سرم میگن آقاش معلوم نیست کیه. از شهلا هم مشخصه که کینه دارن. هرچند که به ظاهر بخشیده باشنش. ولی ته دلشون ازش کینه دارن. چون آبرو و حیثیتشون رو برده. و کی بهتر از من که این حجم از کینه و خشمو رو سرش خالی کنن. ولی من کوتاه نمیام. اینا هم همش یه مش حرف 100 من یغازه. بیا علی رو برداریم و بریم. گفتم بریم؟ کجا؟ نمیدونم. هر جایی. یه جایی که دست هیچ کسی به همون نرسه. خیلی پیشنهاد قشنگیه جهان. اصلا رویای شیرینیه. ولی عملی شدنش محال جهان. محاله. چرا؟ چرا نداره؟ کجا بریم؟ الان نفست از جایی گرم بلند میشه. وقتی تک و تنها موندی و پشتوانه‌ای نداشتی عشق و عاشقی یادت میره. من هیچ وقت یادم نمیره. باشه قبول. ولی این راهش نیست. یعنی من قبول نمی کنم. نمیتونم بچه‌مو تو آوارگی بزرگ کنم. پس چی کار کنیم؟ صبر کنیم این کارو با رضایت قلبی قبول کنن. و اول از همه هم مادرت باید رضایت بده. میترسم جهان. میترسم نارضایتی مادرت زندگیمونو از هم بپاشونه. جهان کلافه بود و حرف خودش رو میزد. اما من معتقد بودم باید وایسیم و با رضایت مادرش ازدواج کنیم. چون اگه مادرش راضی میشد قطعاً حاج جعفرم راضی میشد. جهان اون شب کلافه از پیش من رفت و من تا دیر وقت به حرفای حاج جعفر فکر میکردم. به جهان گفته بود اجازه نمیدم نوه و عروسم زیر دست مادرت بیان که عذابشون بده. با خودم فکر میکردم
که عالم خانم چرا باید انقدر از خواهرش کینه به دل گرفته باشه. اما تهش به این میرسیدم که من جای اون نیستم. شاید اگر منم خواهرم با برادر شوهر متأهلم اینطور سر و سر داشت کینه ازش به دل میگرفتم. شاید به خاطر آبروم همین حال و روزم میشد. نمیدونم. اونقدر فکر کردم تا بالاخره دمدمای صبح خوابم برد. صبح روز بعد اما حاجی زودتر از سر سفره بلند شد و رفت تو اتاقش و طولی نکشید که در رو باز کرد و گفت تابان بیا. جهان نگاهی به هم انداخت و سوالی نگام کرد. هاجر خانومم غرولندی کرد و من رفتم سمت اتاق حاج جعفر. به محض اینکه وارد شدم گفت در رو ببند و اینجا بشین. به محض نشستنم بی مقدمه گفت میدونی که جهان اومد پیشم و در مورد حرف زد. از کجا میدونست من میدونم؟ گفتم من نمیخواد هاشا کنی. میدونم از خیلی قبل‌تر با خودت حرف زده. منو ببین تابان. من از شهلا نتونستم محافظت کنم. یعنی فکر نمی‌کردم دنیا انقدر نامرد باشه. ولی از روزی که شهلا مرد با خودم عهد کردم. قسم خوردم هر کم کاری که در قبال اون انجام دادم در مورد تو جبران کنم. رضایت دادم که عروسم بشی که پیش خودم باشی. جلوی چشمم باشی. درسته شاید ناحقی بود زن دوم رسول شدن. ولی خب بهتر از این بود که ندونم کجایی و چه میکنی. البته که اون وسط باید روح شهلا رو هم از تهمت‌ها پاک میکردم. چون این دینی بود که به گردن من بود. اما خب حالا هرچی. کاری به اینا ندارم. جهان پسر برادرمه. جوون خوب و پاک و با عرضه‌ایه. به خودش شکی ندارم. ولی مادرش عالم اون نمیذاره آب خوش از گلوت پایین بره. از شهلا کینه به دل داره و تو رو نمیخواد. و این که الانم جهان گفت مخالفت کرده این کار شدنی نیست تابان. راستش هستن دلم نمیخواد تو وارد خانواده شهلا بشی. نه جهان نه شاهین. نمیخوام بره‌ای که سالها ازش نگهداری کردم و بدم دست گرگ جماعت. بازم به عالم راست و پوسکنده حرفشو زده. ولی نصیر گفتم شما که خودتون با من صحبت کردید و گفتی شاهین مرد خوبیه. گفتید مرد زندگیه. اما حالا فکر کنم شما هم متوجه شدید که دنبال ارث و میراثن. نه. سری تکون داد و گفت یکی از دلایلش اینه. اما تو جهانو دوست داری؟ سکوت کردم و سر به زیر انداختم. صداش اومد که گفت یک کلمه است. بله یا نه؟ درسته پدر شوهرم بود و شاید درست نبود جلوش اعتراف کنم به عشقی که نسبت به جهان داشتم. اما پای زندگیم در میون بود. من جهانو بیشتر از جونم دوست داشتم. واسه همین سری به نشونه مثبت تکون دادم که حاجی گفت وا مصیبتا. ببین منو تابان. در یه صورت اجازه این کارو میدم. سالی نگاش کردم که گفت در صورتی که عالم با پای خودش بیاد خواستگارید. اونم پیش من. به جهانم گفتم که اگه تو رو میخواد باید مادرش رو راضی کنه. به نظرم حرف حساب جواب نداشت. حاج جعفر حرف درستی میزد. زندگی که با مخالفت پدر و مادر عروس یا داماد باشه زندگی نمیشد. سکوت کردم که باز گفت تو هم اگه منو قبول داری کاری جز این نکن. منتظر بمون تا با مادرش بیاد. راهی جز گفتن چشم نداشتم. چون هرچی نباشه اون بزرگتر من محسوب میشد و بیشتر از یه حدی نمیتونستم تو روش وایسم. چشما که گفتم ادامه داد تابان اول تا آخرش باید بدونی که تو امانت شهلا به منی و شهلا عزیزترین آدم توی زندگی من بوده. نگاهی به حاج جعفر انداختم. اشک توی چشماش جمع شده بود. یعنی چقدر شهلا رو دوست داشته که هنوز بعد از این همه سال حتی آوردن اسمشم چشماشو تر میکرد. ناخودآگاه گفتم خوش به حال شهلا. چی؟ میگم خوش به حال شهلا که شما اینجوری دوستش داشتید. کاش به هم رسیده بودید. شاید شهلا الان زنده بود. تقدیر تابان. تقدیر هر کسی رو از روز ازل می نویسن. تقدیر ما هم همین بود. ولی ای کاش تقدیر ما جور دیگه ای بود. شاید شهلا الان کنارم بود. به من اعتماد کن تابان. خب سری به نشونه مثبت تکون دادم. راستش حرفایی که میزد پشتوانه‌ای بود واسه من. یه جورایی این که بدونی کسی هست که مثل پدر دلواپسته و حواسش بهت باشه و نگران حال و احوالت و آینده زندگیت باشه چیز قشنگیه. چیزی که من هیچ وقت تو زندگیم تجربه نکرده بودم. و اون روز حاج جعفر رسما داشت واسه من پدری میکرد. شاید مخالف میل من و جهان بود. شاید سختمون بود. اما من معتقد بودم که اون صلاح ما رو میخواد.
از در اتاق که بیرون رفتم کسی داخل سالن نبود. صدای علی هم از اتاق هاجر خانم می اومد. واسه همین پا تند کردم سمت اتاق خودم. سری وارد شدم و در رو بستم. اما همین که برگشتم با جهان روبرو شدم و از دیدنش اونقدر جا خوردم که دستم رو روی قلبم گذاشتم و گفتم وای ترسیدم. الان بود که جیغ میکشیدم. خب چرا اینجوری میکنی؟ با همون حالتی که معلوم بود کلافست گفت مگه جن دیدی دختر؟ والا بدتر. چطور تو روز روشن میای اینجا آخه؟ فکر آبرومون نیستی؟ اینا رو ولش کن. عمو چی میگفت؟ صبر میکردی تا شب میومدی بعد با هم صحبت میکردیم. تابان دیوونم نکن. چی گفت؟ هیچی. گفت من دختر به عالم نمیدم. عجب. مگه میخوای با مادرم ازدواج کنی؟ جهان لطفاً آرامش تو حفظ کن. به خدا که حرفای حاج جعفر منطقیه. کلافه دستی به موهاش کشید و چرخی زد تو اتاق و گفت اوف از دست حاجی. تو رو هم به همین راحتی برد تو جبهه خودش. گفتم نه جونم، من تو جبهه کسی نیستم. دیشبم گفتم تا مادرت راضی نباشه این کار شدنی نیست. خب حاجی هم حرفش همینه. راضیش میکنم. شده بمیرم راضیش میکنم. خیلی هم خوب. این گوی و این میدان من که از خدامه. اصلا خودم نذر میکنم که زودتر بتونی مادرتو راضی کنی. جهان بی توجه به حرفای من در حالی که عصبانیت و خشم کل وجودشو گرفته بود گفت ولی حال عمومو هم میگیرم. اصلا توقع نداشتم اینجور واسم خط و نشون بکشه. نگاش کردم و گفتم جهان هان چیه؟ دروغ میگم؟ نه جهان به خدا که دروغ نمیگی. اما خب بالاخره اونم بزرگتره. حرفش حقه. جهان رو روز با کلی ترس و لرز از در اتاق بیرون زد و سر سفره نهار فهمیدم که رفته تهرون. یعنی هاجر خانم گفت. داشتم بشقابا رو میچیدن توی سفره که هاجر خانم گفت یکی کمتر بذارید. جهان خان رفته. تو دلم لعنتی به جهان فرستادم. چطور دلش اومده بود بدون خداحافظی بره. نه اومدنش پیدا بود نه رفتنش. جهان رفت و تا 2 ماه بعد خبری ازش نشد. نگرانش بودم. این که کجاست و چی کار میکنه و کلم بیخبری بد بود. ولی راه به جایی هم نداشتم. نصیر خانم به گفته ی حاجی باز باهاش سرسنگین شده بود. حاج جعفر میگفت حتی سر ساختمونم همو میبینیم در حد سرتکون دادنه و بدون یک کلمه حرف از کنارم رد میشه و میره. یه شب که باز حاج جعفر در مورد نصیر خان میگفت هاجر خانم گفت حق داره والا. و حاجی در جوابش گفت چه حقی زن؟ والا اومده برا پسرش از زن بیوه خواستگاری میکنه. جواب رد بهش میده. اونم تو جمع. خب معلومه بهش برمیخوره. خواستم جوابشو بدم که انگار حاج جعفر متوجه شد و اشاره کرد چیزی نگم. ولی خودش گفت زوری که نیست. اونا بچه رو نمیخوان. این دخترم بچه‌شو رها نمیکنه که. کی گفته بچه رو نمیخواستن؟ اتفاقاً بچه رو میخواستن. اما من نمیدم. بعدشم تا ابد میخواد ور دل ما بمونه. حاج جعفر گفت جای تو رو تنگ کرده زن. هاجر خانم اما کفری گفت نه، اما من نمیدونم چرا اینقدر پشتیبان این دختری. چرا نباشم؟ مادر نومه. عروسمه. نه جونم. واسه این چیزا نیست. تو تابانو سوای همه میخوای. مردمم خر نیستن. میدونن به خاطر چی. حاج جعفر کلافه گفت حیا کن زن. من حیا کنم مشکلاتت حل میشه. حاج جعفر که از جوابای هاجر خانم کلافه شده بود گفت دیگه نمیخوام کلامی در این باره بشنوم. و هاجر خانم هم مثل خودش گفت منم نمیخوام این دختر رو جلوی چشمم ببینم. بس دیگه. حق و حقوقش رو بده تا بره. خیلی زورم گرفته بود. واسه همین رو به حاجی گفتم راست میگن. حق و حقوقمو بدی تا برم. هاجر خانم خوشحال گفت واقعا؟ آره میرم. جایی برای موندن داشته باشم علی رو بر میدارم و میرم. حتی یه لحظه هم تعلل نمی کنم. عصبانی گفت بی خود مگه من میذارم دست این بچه بزنی؟ صدای حاج جعفر باعث شد هر دومون سکوت کنیم. بسه. هیچ کس هیچ جا نمیره. تو هم هاجر اینقدر این حرفو تکرار نکن. بچه‌شه نمیتونه وزارتشو بره. بچه نیاز به مادر داره. پدر که بالا سرش نیست. میخوای مادرشم تو ازش بگیری؟ اونقدر حالم بد شده بود که زیر لب با اجازه‌ای گفتم و علی رو برداشتم و رفتم تو اتاق و اون شب تا تونستم گریه کردم.
خیلی احساس تنهایی می‌کردم. راستش این که جهانم بدون خداحافظی ول کرده بود و رفته بود بیشتر اعصابمو خورد می‌کرد. این که حس می‌کردم اون هم دیگه منو تنها گذاشته در داورترین قسمت ماجرا بود. هاجر خانم که کلاً میونه خوبی با من نداشت، ولی از وقتی که حاجی این بحثو کرده بود دیگه هر روز به محض رفتن حاجی به من پیله می‌کرد که برم. میگفت خودم حق و حقوق تو میدم. هرچی بخوای میدم، فقط رسول رو رها کن و برو. یه جایی هم برو که کسی پیدات نکنه. روزی نبود که این بحثو پیش نکشه. یه روزی که زیادی پیله کرده بود بهش گفتم چه اصراری داری من برم؟ علی که مدام پیشته. منم که جز سر وعده ها از اتاقم بیرون نمیام. پس مشکل چیه؟ نگام کرد و گفت نمیدونی چیه؟ نه والا، بگی تا بدونم. جلوم ایستاد و چشماشو انداخت توی چشمام و گفت از این چشما متنفرم. توی تک تک کلماتی که میگفت نفرت موج میزد. ادامه داد زندگی من از روزی خراب شد که صاحب این چشما پا گذاشت به این عمارت. تو فکر میکنی من خرم؟ نمیبینم حال حاجی رو وقتی بهت نگاه میکنه ته نگاه تو اون زنو میبینه، یا شایدم تو رو جای اون گذاشته. خیلی خیلی حرف زشت و سنگینی زده بود. عصبانی گفتم خجالت بکشید هاجر خانم. این چه طرز حرف زدنه؟ اصلا میفهمی دارید چی میگید؟ من خوب میفهمم چی میگم. حاجی با بودن تو توی این عمارت شهلا رو مرور میکنه. واسه همینم هست که میخوام بری. برو و دیگه آثاری ازت پیدا نشه. من حرفی ندارم. علی رو بر میدارم و میرم. حرف اونو نزن. اون یادگار رسوله. پس منم بی علی جایی نمیرم. حرفایی که امروز زدی رو هم یه جایی نگه میدارم و به وقتش به خورده حاجی میدم. میدونی که میتونم تحت تاثیر قرارش بدم. وقتش؟ بله. اگه بخوای همینطور به اذیت کردنم ادامه بدی چرا که نه؟ بیا برو بچه. برو رد کارت. انگار من معطل حرف زدن تو هم. حوصله بحث باهاشو نداشتم. واسه همین برگشتم تو اتاقم. اما از اون نگاه پر از نفرتش ترس به جونم افتاده بود. رفتن جهان شد 3 ماه و من دیگه مطمئن بودم که بر نمیگرده. مطمئن بودم نتونسته مادرش رو راضی کنه. و نگم از حال اون روزام. ته دلم یه جور زخم عمیق بود. زخمی که هرچی میگذشت بیشتر سرباز میکرد. به خودم لعنت میفرستادم که چرا همراهیش نکردم. چرا گفتم حتما باید رضایت مادرش باشه. شاید اشتباه کرده بودم. اما دیگه راه پس و پیش نداشتم. شبا وقتی علی میخوابید من تا دیر وقت میشستم و فکر میکردم به اینکه زندگیم تهش چی میشه. تا کی میتونم اینطور ادامه بدم. اونقدر دلتنگ جهان بودم و حالم بد بود که گاهی وهم و خیال سراغم میومد. نگاهی به پنجره مینداختم و قامت جهانو میدیدم که داره یواشکی از قاب پنجره رد میشه و میاد داخل اتاق. آخ که چقدر دلم واسه اون روزا تنگ شده بود. یادمه یکی از همون شبایی که فکر و خیال باطل زیاد کرده بودم تصمیم گرفتم با حاجی حرف بزنم و ارث و میراثمو هم از نصیر خانه و هم از حاجی بگیرم. کسی نمیدونست فردای روزگار چی میشه و من باید هوای زندگی خودم و پسرمو داشتم. واسه همین یکی از روزایی که حاج جعفر خونه بود رفتم سمت اتاقش و در زدم و گفتم حاج بابا، منم تابان، میتونم بیام؟ بیا بابا. وارد اتاق شدم. سوالی نگام کرد و گفت چیزی شده؟ روبروش ایستادم و گفتم شاید چیزی که میگم به نظرتون پررویی باشه، ولی خب به نظرم باید این حرفا زده بشه. چیزی شده؟ داری نگرانم میکنی؟ نه، فقط میخوام با هم بیای تا درباره ارث و میراث با نصیر خان حرف بزنم و اینکه اگه از رسول حق و حقوقی به هم میرسه اونا رو به هم بدید. البته منظورم به علیه. چشماشو ریز کرد و گفت چیزی شده تابان؟ نه، چیزی نیست، ولی خب نمیخوام فردای روزگار واسه خرجی بچم دستم جلوی هر کسی دراز باشه. اگه حق و حقوقی دارم میخوام دست خودم باشه. خیال رفتن داری؟ سوالش ناگهانی بود. من حتی برای لحظه‌ایم به رفتن فکر نکرده بودم، چون خونه ی حاج جعفر برای من امن‌ترین جای دنیا بود. واسه همین گفتم نه حاج بابا، کجا برم؟ چه میدونم، جوری حرف میزنی انگار میخوای بری. نه، خیالتون راحت، فقط میخوام نگران آینده علی نباشم. سری تکون داد. حق و حقوق تو بهت میدم،
ولی ازم نخوا بیام پیش پای نصیر برای ارث و میراث. گفتم خودم چی؟ خودم که میتونم. مختاری. حاجی علنا اعلام کرد که در رابطه با ارث و میراث از نصیر خان کمکی بهم نمیکنه. پس خودم باید کاری میکردم. واسه همین یه روز به حاجی گفتم میخوام برم با نصیر خان حرف بزنم. باشه. به یکی از بچه‌های امارت بگو میبرنت ده. فکر میکردم مخالفت میکنه. ولی خیلی راحت قبول کرده بود. با یکی از آدمای امارت رفتیم ده نصیر خان. جلوی در امارت نصیر خان گفتم لطفاً شما همینجا باش، من میام. در نیمه باز امارت رو زدم و صدایی اومد که گفت بفرما. وارد شدم. بچه‌ها توی حیاط مشغول بازی کردن بودن. یکی از دخترای نصیر خان که روی ایوون نشسته بود تون از پله ها پایین اومد و گفت از این ورا تابان چیزی شده؟ نه، اومدم با نصیر خان حرف بزنم. آقام سر زمینه. کی میاد؟ نمیدونم. میشه بگی کجاست تا من برم همونجا؟ آخه نمیتونم معطل بشم. صدای زن نصیر خانم اومد که از بالای ایوون گفت چی میخوای دختر شهلا؟ با لحنی گفته بود دختر شهلا که از 100 تا فحش بدتر بود. به روی خودم نیاوردم و گفتم سلام. علیک سلام. اگه دنبال شاهینی نیستش. نه، من با شاهین خان کاری ندارم. اومدم نصیر خانو ببینم. اونم نیستش. میدونم. میشه بگید کجا میتونم پیداش کنم؟ صبر کن تا بیاد. ولی نایستا تا من حرفم تموم بشه و رفت سمت ساختمون. حتی تعارف خشک خالیم بهم نزده بود که لااقل برم داخل منتظر بمونم. هوا گرم بود و هر لحظه به گرمای هوا اضافه میشد که آخر سر دختر نصیر خان گفت میخوای بشین اینجا تا آقام بیاد. انگار ترسیده بود بدون اجازه مادرش ازم دعوت کنه که برم تو ساختمون. منم گفتم نه، بهتره توی اتول منتظر بمونم. برگشتم و رفتم سمت در عمارت. اما هنوز نرسیده بودم که صدای زن نصیر خان باعث شد سر جان بایستم. دوباره کی اومده بود توی ایوون نمیدونم. اما گفت دختر شهلا. نمیدونم چه اصراری داشت منو اینطوری صدا بزنه. چشمامو بستم تا از عصبانیتم کم بشه و بعد برگشتم سمتش و گفتم بفرما. بیا بالا، باهات حرف دارم. با اینکه دلم نمیخواست ولی راهی طبقه بالا شدم. زن نصیر خان به ظاهر زن آرومی بود ولی انگار گذاشته بود سر فرصت تموم هنر رو شروع کنه. رفتم بالا و همراهش وارد اتاقی شدم. در رو بست و گفت کار چیه؟ اومدی اینجا چی کار؟ گفتم که اومدم نصیر خانو ببینم. میدونم. کر که نیستم. شنیدم چی گفتی. اما میگم چی کارش داری؟ نیومدی دید و بازی اقوامت که. زورم میگرفت ازش. رگ لجبازی و سرتقیم گل کرد و گفتم شاید اومدم. از کجا معلوم؟ ببین دختر، من میدونم اومدی دنبال شاهین، ولی باید از روی مرده من رد بشی تا بذارم. حرفش رو قطع کردم و گفتم چی میگید واسه خودتون شما؟ شاهین دیگه کیه؟ من چی کار میتونم به شاهین داشته باشم؟ اولا شاهین خان، نه شاهین. بعدم فکر کردی مردم خرن، از اون ور ناز میکنی، از این ور میای دنبالش. گفتم چتونه شما؟ دارم میگم اومدم نصیر خانو ببینم. نصیر بهونه است. زیر لب گفتم لا اله الا الله، که گفت وای به حالت اگه بخوای شاهینو باز هوایی کنی. این زن یا واقعا نمیفهمید یا خودشو زده بود به نفهمی. جوابی بهش ندادم که گفت فهمیدی؟ بله فهمیدم، ولی شما هم بهتره بفهمی که من با پسرت کاری ندارم. نبایدم داشته باشی. پسر منو چه به تو؟ دختری که معلوم نیست رگ و ریشش کجاست و پدرش کیه به درد پسر من نمیخوره. بیوه هم که هستی و یه بچه هم که داری. کلن همه چی تمومی. تمام حرصم و سرش خالی کردم و گفتم اگه بی رگ و ریشم، اگه معلوم نیست پدرم کیه، اگه بیوه و اگه بچه دارم، حداقلش اینه که دروغ نمیگم. میگم همینم. مثل تو اون پسرت قایمکی کار نمیکنم. معلوم نیست چه به سر عروس بیچارتون آوردید که فرار کرده و رفته. البته حق داره. مادر شوهری مثل تو داشتن دیگه دردی باقی نمیذاره. به آنی رنگش فرید. شاید اصلا فکرشو نمیکرد که اینطور واضح سر راهش در بیام. کمی این پا اون پا کرد و خواست چیزی بگه، ولی من پیش دستی کردم و گفتم طفلی بچش. نه. و از در اتاق زدم بیرون. نه ایستادم تا ببینم حالش چطور میشه. از در عمارت زدم بیرون و رو به مردی که باهام اومده بود گفتم زمینای نصیر خانو بلدی؟
نه خانم، ولی کاری نداره پیدا کردنش. پس بریم پیدا کنیم. از چند نفری پرسجو کردیم و دست آخر رسیدیم سر زمینی که نصیرخان داشت با رعیت سر و کله میزد. خدا رو شکر کردم که شاهین نبود. جلو رفتیم و سلام دادم. انگار توقع دیدن هر کسی رو داشت جز من. چون بدون اینکه جواب سلاممو بده گفت تو اینجا چی کار میکنی؟ نگاهی به آدمای اطرافش انداختم و گفتم اومدم باهاتون حرف بزنم. کارتون که تمام شد میام. و خواستم برم عقب که گفت تو وایسا. یالا شما هم بری سر کار خودتون. و رو به من گفت با من بیا. با هم رفتیم زیر سایه درختی که زیلویی پهن بود و بساط چایم به پا بود که گفت بشین. خودش هم نشست و گفت چی شده تنها اومدی؟ نکنه جعفر کاری کرده؟ نه، چه کاری؟ چه میدونم؟ از این طایفه هر چی بگی برمیاد. کسی کاری نکرده نصیرخان. اومدم با خودتون صحبت کنم. بگو، میشنوم. نگاهی بهش انداختم و گفتم در مورد ارث و میراث مادرم. اخماش توی هم رفت و با دست لبه استکانو بازی میداد و پیدا بود حرفی که زدم آنچنان به مزاقش خوش نیومده. چند لحظه ای سکوت شد و چیزی نگفت و با همون اخمای در هم با لبه استکان بازی میکرد. وقتی دیدم اینطوره خودم سکوتو شکستم و گفتم چیزی شده؟ هان؟ نه، چیزی نشده. پس ارث و میراث میخوای از من؟ از شما نه. حق و حقوق مادرمو میخوام. جعفر تو رو فرستاده؟ چه ربطی به حاج جعفر داره؟ خودم خواستم بیام. اتفاقا از اونم حق و حقوقمو خواستم. ابروی بالا انداخت و گفت باریکلا به تو. اون وقت داده بهت؟ نه، ولی میده. اگه نداد؟ میده. چرا نده؟ چون حق و حقوق بیوه برادرش رو هم نداد. جلوی خودت گفت. یادت که نرفته. گفتم میخواید بگید حاج جعفر آدم خوبی نیست؟ باشه قبول. نیست. شما خوب باشید و ارث مادرمو بهم بدید. حقمه. مگه نه؟ حق که حقته. ولی خب میدونی که من سالها زحمت کشیدم تا این زمینه و باغا رو به اینجا رسوندم. اون وقت این وسط زحمت من چی میشه؟ گفتم اینجوری بگیم این سالها حق شهلا دست شما بوده و ازش استفاده کردید. اون چی میشه؟ اگه حتی ظاهرتم مثل شهلا نبود از این زبون درازتم میشد فهمی دختر اونی. گفتم چرا حرفو میپیچونید خاندایی؟ نمیپیچونم. میخوای بهت میدم. خوبه. کی میدید؟ بالاخره کار داره. آماده که نیست. 1 ماه خوبه. اگه با خود 2 تا 4 تا کردی و جعفرم یادت داده بدون خبری نیست. باز حرف از حاجی زدید. این خواست خودمه. بعدم یعنی چی که خبری نیست؟ یعنی فکر نکن ارسی بهت میرسه که بتونی باهاش یه شهر رو بخری. شهر نمیخوام. حقمو بدید حله. 1 ماه دیگه میام. اگه با شاهین ازدواج کرده بودی نیاز به این کارا نبود. به قول خودت حق و ارث شهلا تو دست هر دوتاتون بود. پس به اینم فکر کرده بودید. یهو جا خورد و گفت این چه حرفیه؟ شاهین قلبن تو رو میخواست. اونم حتما 2 تا 4 تا کرده بوده. نه. منتظر جواب بودم ازش. ولی چیزی نگفت. منم بی هیچ حرفی رفتم پیش مردی که باهاش اومده بودم و برگشتیم با هم ده. جعفرخان که میدونست واسه چی رفتم ده نصیرخان شب منو صدا زد اتاقش رو گفت چی شد تابان؟ همه چی رو تعریف کردم. جز جاهایی که گفته بود جعفر تو رو فرستاده. چون نمیخواستم به خاطر این مسائل دوباره میونشون شکرابتر از قبل بشه. تهشم گفتم ولی فکر نمی کنم کاری از پیش ببره. حاج جعفر گفت چرا؟ چطور مگه؟ آخه گفت توقع چیز زیادی نداشته باش. من رو زمینه و باغا کار کردم و شده این. عجب. نگفتی این همه سال ملک دستت بوده ازش سود بردی؟ معلومه که گفتم. خب هیچی. به روی خودش نیورد. صبر کن. اگه کاری نکرد بعد از راه دیگه وارد میشیم. چه راهی؟ شکایت. البته امیدوارم به اونجاها نکشه. راستش اون روزا حال روز خوبی نداشتم. عجیب دلتنگ جهان بودم و هیچ خبریم ازش نبود. چند وقتی از اون ماجرا میگذشت و راستش من اون روزا اصلا حال روز خوبی نداشتم. عجیب دلتنگ جهان بودم و هیچ خبریم ازش نبود. و منم دیگه انگار ناامید شده بودم و به این باور رسیده بودم که جهان منو رها کرده. حتی تا جایی پیش میرفتم که تهرون زنگ گرفته و ما بی خبریم. هرچی که بود حال روزم خوش نبود. مریم موقع ازای ما نشسیده بود و چند روزی بود بلقیس اومده بود تو امارت و منتظر بودن که بچه به دنیا بیاد. مریم گاهی دردش میگرفت و مدتی طول میکشید و باز ساکت میشد. خدا میکردم که بچهش پسر بشه تا بلکه هاجر خانوم وابستگیش نسبت به علی کمتر بشه. اگه بچه ی مریم پسر میشد خواه ناخواه کشیده میشد سمت اون.
تا اینکه بالاخره یه روز صبح هنوز آفتاب طلوع نکرده بود که از سر و صدای بیرون از جا پریدم و رفتم بیرون. محمد توی سالن قدم رو میرفت و حاجی هم نشسته بود بالای سالن و همینطور تسبیح مینداخت. پس وقتش بود. خیلی طول نکشید که صدای گریه نوزاد بلند شد و بعد هاجر خانم با صورتی که از عصبانیت به سیاهی میرفت اومد بیرون. در رو محکم بست و محمد جلو رفت و گفت چی شد ننه؟ با همون عصبانیت گفت چی بشه؟ بازم دختره. محمد دستشو مشت کرد و از در سالن زد بیرون. حتی نایستاد حال مریم رو بپرسه. دلم عجیب گرفته بود. یاد روزی افتادم که مهین بچه 4مش رو به دنیا آورده بود و رسولم همینطور عصبانی توی حیاط چرخیده بود. کی فکرشو میکرد زندگی جوری به چرخه که اون رسولی که به خاطر دختردار شدن ناراحت بود نتونه پسرش رو ببینه. حاج جعفر بی هیچ حرفی از جا بلند شد و زیر لبی گفت قدمش مبارک باشه و رفت سمت اتاقش. حداقل واکنش اون کمی بهتر از محمد بود. هاجر خانم عصبی طول و عرض اتاق رو طی می‌کرد و من از دم در می‌دیدم که بچه رو تحویل گرفت و گذاشت تو بغل مریم. مریم هم با چشم گریون کمی شیر بهش داد و بعدم تحویل داد به معصومه. هاجر خانم هم اومد بیرون و در رو بست و رو به بلقیس گفت فایده نداره. باید واسه محمد زن بگیرم. اینجوری که نمیشه. بلقیس اما گفت خانم جان آروم بگیرید. نمیخوام اینو بگم. ولی ببین این دختر جلو روته. برای اون خدا بیامرزم همین چیزا رو گفتی. هی ناشکری کردی. زنش دادی. چی شد؟ حتی بچه‌شو هم ندید. اینقدر ناشکری نکن. والا بس که غر میزنی خدا بهت دختر میده. یه موقع هم دیدی خدا بد قهرش گرفت. البته زبونم لال. هاجر خانم برگشت بهش و گفت یعنی چی؟ یعنی بچه‌م پشت نمیخواد؟ لا اله الا الله. هرچی من میگم شما یه چیز دیگه بگید. اصلا هر طوری دوست داریم بکنین. ولی جلوی مریم اینقدر این حرفا رو نزنی خانم جان. بلقیس اینا رو گفت و بلند شد و موقع رفتنم گفت تابان من باید برم. اینا هم که اصلا حال و روز خوشی ندارن. اگه چیزی بود تو خبر برسون. زیر لب با شی گفتم و بلقیس خانم رفت. اما به محض رفتنش هاجر خانم زد زیر گریه. دلم میخواست تا میخورد کتکش میزدم. از سر و صدای هاجر خانم حاج جعفر از اتاقش اومد بیرون و گفت چه خبر زن؟ مگه عزاداریه؟ هاجر خانم همونطور که گریه میکرد گفت بدتر حاجی. حاج جعفر اما عصبانی شد. کف نگو زن. دخترم نعمته. انقدر زاری نکن خدا قهرش میگیره. یه پسر تو از دست دادی. آر و درد نداری. بس کن زن. و با همون عصبانیت از عمارت زد بیرون. والا که حق داشت. از دست این زن اگه من بودم سر به کوه و بیابون میذاشتم. همیشه یه خدا یه چیزی واسه زاری کردن داشت و زندگی هم براش شرایط رو مهیا میکرد. مریم بعد از دنیا اومدن بچه علنی از توی اتاق بیرون نمیومد. گاهی دلم میخواست باهاش حرف بزنم. ولی خب یه بار تو اون مدت به اتاقش رفتم تا کمی باهاش حرف بزنم. اما اون جوری رفتار کرد که بهتر دیدم دخالتی نکنم. محمدم دیگه خونه نمیومد. یعنی هر شب آخرای شب میومد و صبح زودم میزد بیرون. و هاجر خانمم از هر 10 تا حرفی که میزد 9 تاش این بود که واسه محمد زن بگیره. این چیزا رو هم مریم میشنید و خب حق داشت که حال روز خوبی نداشته باشه. این وسط علی هم بزرگ میشد و شیرین زبونی میکرد و همه دوستش داشتن. بچه با محبتی بود. هر کسی رو برای اولین بار میدید لبخند میزد بهش. این اخلاقش مثل رسول بود. اون خدا بیامرز هر بدی که داشت اما خوشرو بود. نمیشد اینو نادیده گرفت. 3 ماهی از به دنیا آمدن بچه مریم گذشته بود. اما هنوز از جهان هیچ خبری نبود. از نصیر خانم همینجور. و نه حتی از حاجی که کاری در رابطه با حق و حقوق من کرده باشه. بیشتر از همه اما از بیخبری از جهان ناراحت بودم. این که 6-7 ماه بود ازش بیخبر بودم و حتی یه توک پا نیومده بود تا حالش رو بدونیم چیه. مطمئن بودم دیگه نتونسته مادرش رو راضی کنه و واسه همین نیومده. و گاهی شبا که دلم خیلی میگرفت میگفتم کاش بهش گوش داده بودم و با هم از اینجا فرار کرده بودیم. اما فرداش دوباره میگفتم نه، این زندگی شدنی نبود. چون هاجر خانم دست از علی نمیکشید و هر جور شده منو پیدا میکرد و بچه‌مو ازم میگرفت. یه عمرم که نمیتونستم تو خفا و ترس زندگی کنم. خلاصه که گاهی فکرای بدی هم به ذهنم میرسید. ولی خب خودم رو قانع میکردم که خبر بد زود پخش میشه و همه ازش با خبر میشن. یادمه یکی از روزای اول پاییز بود که باز هاجر خانم بحث زن گرفتن محمد و انداخت وسط. هر بار این حرف زده میشد اما مریم سر به زیر فقط اشک میریخت. اون روز مریم همونطور که گریه میکرد رو به هاجر خانم گفت خاله جون
به خدا که فقط داری دل منو خون میکنی. بگیر براشو خلاصم کن. خسته شدم از این زندگی. هاجر خانم اما برگشت تو روش و گفت معلومه که میگیرم. دنبال یه دختر مناسبم. منتظر اجازه تو هم نیستم. مریم بچه‌شو بغل گرفت و رفت توی اتاق. منم آروم گفتم خب چرا عذابش میدید؟ به خدا که گناه داره. برگشت سمتم و گفت خوبه نمیخواد تو به من بگی چی کار کنم و نکنم. گفتم نمیگم چی کار کنید و نکنید. میگم شما هم زنید. 3 تا هم دختر دارید. خب چرا عذابش میدید؟ 3 تا دختر دارم. اما در عوضش 2 تا شیرمردم داشتم. خب اگه دخترای خودتون بودن خوشحال میشدید سرشون هوا بیاد. دخترای من عرضه پسر زاییدن دارن. اگه دخترزا بودن چرا که نه؟ گفتم شاید پسرای شما عرضه پسردار شدن ندارن. هان یهو خیز برداشت سمتم و گفت زبونت خیلی درازه تابان. میدونستی؟ شونه بالا انداختم و گفتم آره میدونم. بعدم علی رو برداشتم و رفتم تو اتاقم. هرسم میداد و من دلم میخواست دق و دلیمو سرش خالی کنم. ولی خب تا همین حد زورم میرسید. هوا هنوز سرد نبود و علی میتونست توی حیاط بازی کنه. اون روز روی تخت نشسته بودم و علی داشت بازی میکرد که دیدم محمد از در عمارت اومد داخل. خیلی وقت بود ندیده بودمش. آخه وقتایی میومد و میرفت که ما همه خواب بودیم. اومد سمت ما و علی مثل همیشه لبخندی بهش زد و اون برخلاف همیشه که فقط دستی به سرش میکشید بغلش کرد و بوسیدش. کمی هم باهاش حرف زد و بعد گذاشتش زمین و رفت. حلیمه که از دور میومد سمت ما به هم رسید و گفت محمد خان بود؟ چی میگفت؟ هیچی. علی رو بغل گرفت. ابروهاشو بالا انداخت و گفت بغل. گفتم والا منم تعجب کردم. آخه تا حالا هیچ وقت نشده بود حتی یه بوسه به سر این بچه بزنه. آره یه جورایی انگار از روی این بچه خجالت میکشه. اما نظر من فرق داشت. من احساس میکردم به خاطر سردی و خشکی بیش از حدش اینطوره. از اون روز محمدو بیشتر میدیدیم. سر وعده ها میومد. گاهی هم تو طول روز توی عمارت میمون. مریم هم خوشحال بود که شوهرش به روال قبل برگشته. توی این مدت زمانایی که خونه بود با علی هم بازی میشد. بغلش میکرد و میبوسیدش و خب منم میذاشتم به پای اینکه عموی بچه است. ولی حلیمه مثل من فکر نمیکرد و مدام میگفت این محمد خان یه چیزی شده. میپرسیدم چرا؟ میگفت زیادی دور و بر علی میپلکه. اون روز بهش گفتم حلیمه اینقدر این حرفا رو نزن. از هر کاهی هم کوه نساز. خب برادرزادشه. بله برادرزادشه. ولی چی میخوای بگی؟ راحت کن خودتو بگو. من هیچی نمیخوام بگم. فقط برام عجیبه. راستش خودم هم برام عجیب بود. عمویی که تا چند وقت پیش در حد یه دست کشیدن به سر بچه جلو میومد، اونم توی شرایطی که گیر میافتاد و راه فراری نداشت، حالا چرا یه دفعه انقدر مهربون شده بود؟ کم کم متوجه میشدم که محمد موقع بازی با علی گاهی نیم نگاهی هم طرف من میندازه. اولین باری که متوجه نگاهش شدم، بعد جور تنم لرزید. داشت با علی بازی میکرد. علی هر بار توپی رو بهش میداد و اون پرتاب میکرد و علی بدو میرفت و اونو میآورد و باز دوباره همون کار. توی این فاصله که علی میرفت توپو بیاره، یکی دو بار نگاهم با محمد گره خورد و میدیدم که چشم ازم بر نمیداره و این اصلا خوب نبود. روزهای بعد بازم این نگاه‌ها تکرار شد و من سعی میکردم از دیدرس نگاهش خارج بشم. خودمو مشغول انجام دادن کاری میکردم ولی تکرارش باعث عذاب بود. اوضاع خوبی نداشتم. از یه طرف نبود جهان و صد البته بیخبری ازش، هیچ کسی هم که هیچی در موردش نمیگفت، حتی اسمی هم ازش آورده نمیشد که محض رضای خدا بتونم خبری ازش بگیرم. از دستش عصبانی بودم. نه به اون عشق آتشینش، نه به اینکه چند ماه بود گذاشته بود رفته بود و خبری ازش نبود. از یه طرفم خبری نه از نصیر خان بود نه حاجی. انگار پشت گوش انداختن قضیه ارث و میراث برای هر دو نفرشون سودآورتر بود و حالا هم دردسر جدیدی به اسم محمد داشتم. دیگه جوری شده بود که بیشتر مواقع توی عمارت بود. حتی اگه علی رو کمی دیرتر می‌بردم بیرون، میومد دم در اتاق و علی رو می‌خواست و من زیر بار نگاهاش له می‌شدم. حس خوبی نداشتم ولی نمیتونستم هم واکنشی نشون بدم. مریم هم از این اوضاع راضی نبود و گاهی به محمد غر می‌زد که مرد که دائما نباید تو خونه باشه و هاجر خانومم بهش میتوپید که زمستونه. کی زمستونا مردا بیرون بودن که این دومین بار باشه. هرچی هم مریم میگفت هنوز پاییز و زمستون نیامده، هاجر خانوم میگفت تو نق میزنی. یعنی کلاً ته همه ی حرفا به این میرسید
که مریم نق میزنه. ولی واقعا اینطور نبود. یکی از همون شبایی که تازه سفره شام جمع شده بود، حاج جعفر گفت 2-3 شب دیگه مهمون داریم. آماده باشید. هاجر خانم گفت خیر باشه. خیر انشالله. برادرزاده کت خدا که میشه پسرعموی مهین 1 سالی از زنش رحمت خدا رفته. یه بچه 4 ساله داره. میخواد بیاد خواستگاری تابان. تا اگه خدا بخواد این دخترم سر و سامون بگیره. یهو یخ کردم. چی کار به کار من داشتن؟ هر کسی از راه میرسید میخواست منو شوهر بده. اگه جهان نرفته بود و اینطور پشت سرشو نگاه نکرده بود شاید امیدی داشتم. ولی حالا بی‌دفاع‌ترین آدم ممکن بودم. هاجر خانوم با شنیدن حرف حاج جعفر گفت خوبه، آشنا هم هست. البته اگه باز این دختر تاقچه بالا نذاره. بی توجه به حرفش گفتم حاج بابا من بی علی. نذاش حرفم تموم بشه و گفت حرف زدیم. اونم بچه داره. تو بچه اونو قبول میکنی، اونم بچه تو رو. هاجر خانم اما دوباره حرف خودش رو تکرار کرد. من رسولو نمیدم حاجی. این پنبه که من اجازه بدم رسول پاشو از این عمارت بذاره بیرون و از گوشتون بیرون کنید. خانم 1000 بار حرف زدیم. اون بچه تو نیست. خودش مادر داره. نوه منه. نمیذارم بچه‌مو ببرن زیر دست ناپدری بزرگ کنن. الله اکبر. تو چطور میخوای آخه بچه بزرگ کنی؟ همین جوری که حالا بزرگ میکنم. فکر میکنی این دختر عرضه بزرگ کردن بچه داره؟ داره یا نه رو نمیدونم. اینو خودش میدونه. بچه اما باید پیش مادرش باشه. من اجازه نمیدم. محمد که ساکت بود یهو گفت ننه راست میگه. این بچه یادگار برادرمه. کجا بذاریم بره؟ از کجا معلوم ناپدری باهاش خوب تا کنه؟ نگاه‌های یهو چرخی سمت محمد. این دیگه زیادی بود. همه واسه من تصمیم گیرنده شده بودن. درسته من قطعاً مخالفت میکردم با اون خواستگاری. ولی خب این که دیگرون اونم محمد برام تصمیم بگیره زیادی بود. حاج جعفر رو به محمد کرد و گفت این دختر نمیتونه تا ابد اینجا بمونه و زندگی نکنه. آخه مگه چند سالشه؟ هاجر خانم گفت کی گفت بمونه؟ ما از خدامون سر و سامون بگیره. ولی بدون بردن بچه. گفتم 1000 بار گفتم بازم میگم. من بدون علی بهشتم نمیرم. این حرف آخرمه. و علی رو برداشتم و پناه بردم به اتاقم. دیگه نفهمیدم چیا گفته شد. ولی اون شب تا تونستم به جهان غر زدم تو دلم. چرا اینطور منو وابستگی خودش کرد و گذاشت و رفت؟ حتی خبری هم نمیداد. اگه راه چاره‌ای برام نمیذاشتن و مجبور به ازدواج میشدم چی؟ اصلا خبردار میشد. میفهمیدارن چه به سرم میارن. چقدر روزای سختی بود. بی کس و کارترین آدم دنیا من بودم. تنها کسم جهان بود که اونم به راحتی منو گذاشته بود و رفته بود. از دستش عصبانی بودم و با کاری که کرده بود قطعا باید ازش متنفر می شدم. ولی با همه عصبانیتم هنوزم عاشقانه دوستش داشتم. 2 روز بعد از اون شب شد و کت خدا و مهین و مادرش همراه با 2-3 تا زن دیگه و مردی جوون از راه رسیدن. حاج جعفر رفت برای استقبال و هاجر خانوم نیششو به مهین زد که خوبه که لااقل یادت اومد چند سالی عروسه اینجا بودی. حداقل بچه‌ها رو هم میآوردی ببینیم. مهین جوابی نداد. ولی مادرش گفت ببخشید رو میگم هاجر خانم، اما اگه دلتون تنگ شده بود می اومدی دیدنشون. حالا باز جعفر خان هر چند وقتی سری میزنن به بچه‌ها. شما که ماشاءالله خیلی دلگنده اید. بعید میدونم دلتون تنگ شده باشه. هاجر خانم با این حرف زبونش بسته شد و دیگه حرفی نزد و همه نشستن دور تا دور مجلس. علی هم اون وسط در حال شیطنت کردن بود. یکی از زنا که انگار از علی خیلی خوشش اومده بود گفت ماشاءالله بچه شیرینیه. خانداداش منم یه دختر 4 ساله داره. ماشاءالله خانومیه واسه خودش. عین مادر خدا بیامرزش. نور به قبرش بباره. همه خدا بیامرز دادن و کت خدا گفت جعفر خان، قصدمون از مزاحمتو که میدونید. پسر ما همه شرایط دختر شما رو قبول داره. دیگه میمونه رضایت دختر شما. هاجر خانوم باز نطق فرمود و گفت تابان راضیه. من برای راحتی عروسم حاضرم بچه رو هم پیش خودم نگه دارم. کت خدا گفت این بزرگواری شما رو میرسونه. ولی بچه رو نباید از مادرش جدا کرد. پسر ما هم راضی به این امر نیست. خب جواب چیه؟ حاج جعفر گفت عجله‌ای نکن کت خدا. امشب هم دیگر رو دیدن، من با تابان حرف میزنم. بعد جواب خدمتتون میگم. کت خدا گفت پس با اجازه. ایشالله که خیره. مهمونا که رفتن علی رو برداشتم و دوباره به مأمن همیشگیم یعنی اتاقم پناه بردم. آخه هیچ دلم نمیخواست اون کار پیش بره.
دلیل قانع کننده‌ای هم نداشتم که بگم نه. چی میگفتم؟ میگفتم من جهانو دوست دارم. اونم چند ماه ازش بیخبرم. نمیگفتن تو دیوونه‌ای. نمیگفتن دنبال کسی هستی که ماهاست هیچ کدوم از اهل این عمارت ازش هیچ خبری ندارن. صدای هاجر خانم اما از بیرون اومد که داشت میگفت تابان یا شوهر نمیکنه یا اگه خواست شوهر کنه باید بچه رو بذاره تو همین عمارت و بره. و صدای حاج جعفر که میگفت تا ابد که نمیتونه تو این خونه بمونه. خب شوهر کنه بره. کی جلوشو گرفته؟ ولی رسولو نمیذارم ببره. دیوونم کردی زن. اون بچه مادر داره. چطور دلت راضی میشه از مادرش جداش کنی؟ اونم بچه‌ای که حتی پدر ندیده. صدای محمدم اومد که گفت حاج بابا ننه راست میگه. یادگار برادرمو بدیم دست ناپدری. حاج جعفر که معلوم بود حسابی کلافست گفت از بابت پسره خیالم راحته. چند سال میشناسمش. بعدم نمیخوایم رهاش کنیم که. میریم سراغش. تازه تابان کسی نیست که بذاره کسی به بچهش از گل نازکتر بگه. خودتون که بهتر از من میشناسیدش. اونقدر عصبانی شده بودم که در اتاقو باز کردم و رفتم بیرون. همه ی نگاه‌ها یهو چرخید سمت من و گفتم حاج بابا من بدون علی هیچ جا نمیرم. هیچ جا. خیالت راحت. بچت از تو جدا نمیشه بابا. هاجر خانم اما از موضع خودش پایین نمی اومد. نمیذارم ببری بچه رو. اصلا شوهر نمیخواد. بمونه همینجا تا موهاش مثل دندوناش سفید بشه. زبون بده هم بگیر زن. حاج جعفر اینو گفت و رفت سمت اتاقش. هاجر خانم با غضب نگاه میکرد. محمد کنارم ایستاد و آروم گفت فکر این آدمو از سرت بیرون کن. اینو گفت و بدون هیچ حرف دیگه‌ای عمارت رو ترک کرد. هیچ وقت توی اون سالها من و محمد بیشتر از سلام و خداحافظ با هم حرف نزده بودیم و حالا اینطور بی‌پروا حرف زدن زیادی عجیب بود. هنوز تو شوک حرف محمد بودم که بازوم سوخت و آهی گفتم. هاجر خانم همونطور که بازومو نیشگون میگرفت گفت چیه؟ چشمات برق میزنه. من نمیذارم بچه‌مو ازم جدا کنی. فهمیدی؟ با دست اشاره‌ای کردم یعنی برو بابا. و بعد رفتم توی اتاقم. راستش بیشتر از همه اون شب از حرفای محمد تعجب کرده بودم. توی اون مدتی که رسول مرده بود دخالتی تو کار من نمی کرد. یا حتی قبلش حتی با هم چشم تو چشمم نمی شدیم. ولی حالا داشت علنا دستور میداد و آتیش بیار معرکه بود که بچه رو دست ناپدری نمیده. البته واسه من خوب بود چون من نمیخواستم با اون مرد یا هر کس دیگه ای ازدواج کنم و این بهانه خوبی بود. عذاب وجدان داشتم که از بچه‌م به عنوان بهونه استفاده میکردم. ولی خب چاره‌ای هم نداشتم. روز بعد حوالی غروب بود که حاج جعفر منو خواست به اتاقش. میدونستم میخواد درباره چی حرف بزنه. واسه همین حرفامو آماده کرده بودم. با دیدنم گفت بیا بشین. نشستم و اون شروع کرد به حرف زدن. خیلی خوب. فکراتو کردی؟ راستش حاج بابا به نظرم هاجر خانم درست میگه. چشماش گرد شد. چی شده که با حرف هاجر موافقی؟ آخه من نمیخوام بچم زیر دست ناپدری بزرگ بشه و خودم زن بابا بشم. آخرش که چی دختر؟ تا ابد که نمیتونی اینطور بمونی. میتونی علی رو بذاری و نذاشتم ادامه بده و گفتم نه اون که اصلا و ابدا. اما اگه اینجا سربار شما هستم اگه حق و حقوقمو بدید میتونم تنها زندگی کنم و از شما سوا بشم. یهو عصبانی شد و از سر جاش بلند شد و با همون حالت عصبانیت گفت سربار کدوم دختر؟ درسته که باید حق و حقوقت رو بدم و میدم. ولی سربار اونم سربار من از 100 تا فحش بدتر بود. بعدم تنها زندگی کنی؟ فکر میکنی خیلی راحته؟ یه زن جوان تنها با یه بچه میتونه تنها زندگی کنه و هر پشتش نباشه؟ اونم تو روستا؟ تو چی تابان؟ وقتی میخوای حرف بزنی یکم سبک سنگینش کن بعد حرفو بزن. سرمو انداختم پایین و گفتم ببخشید. راستش فکر نمی‌کردم عصبانی بشه. اونم اینقدر زیاد. واسه همین بهتر دیدم حرفی نزنم تا بیشتر از این عصبانی نشه. کمی راه رفت و دست آخر گفت بکت خدا هم بگم نه موقعیت دیگه پیش میاد. در کل میگم که باید آماده ازدواج باشی. تابان من امروز هستم و فردا نیستم. تو که نمیخوای اون دنیا دستم از گور بیرون بمونه. گفتم خدا نکنه حاج بابا. واقعیته. خدا نکنه و بکنه هم نداره. اون روز از اتاق حاجی اومدم بیرون و محمد رو دیدم که کنار هاجر خانم نشسته بود. هاجر خانم با دیدنم گفت چی شد؟ پشت سرم اما حاج جعفر اومد بیرون و رو به محمد گفت بکت خدا خبر بده بیاد. محمد از جا پرید. نکن حاج بابا. نمیگن حاج جعفر عروسشو نتونه ضبط و ربط کنه.
حاج جعفر کلافه گفت چه ربطی داره پسر؟ میگم یعنی خوبیت نداره زن و بچه برادر من و بچه شما از این ده بیرون بره. حاج جعفر نگاهی به محمد انداخت و گفت چی زیر زبونت محمد؟ اونو بگو. من بشینی تا بگم. مغزم سوزن میشد. از احتمال حرفی که محمد میخواست بزنه تنم توی کوره میسوخت. رفتاراش و حرفاش نشون میداد کار به جاهایی کشیده میشه که نباید کشیده بشه. دلم میخواست داد بزنم و بگم دست از سرم بردارید. بذارید از این عمارت منحوس برم و خودم و بچم رو نجات بدم. ولی جرأتش نبود. من اونقدر تو اون دنیا بی پشت و پناه بودم و هیچی نداشتم که نمیتونستم با اون بچه تا 2 قدم اونورتر از حیاط عمارت برم. حاج جعفر به حرف اومد و گفت محمد. بله حاج بابا. بشینید میخوام حرف بزنم. نشستن ولی من ایستاده بودم. حاجی نگاهی بهم کرد و گفت بشین تابان. چشمی گفتم و نشستم و خدا میکردم حرفی که فکر میکنم و نزنه که محمد گفت راستش حاج بابا، از روزی که رسول مرده من همش دارم خودم و سرزنش میکنم. آخه باعث و بانی مردن رسول من بودم. حاجی سری به نشونه تأسف تکون داد. حرف ننداز وسط بابا. تقدیرش بود. نه خب تقدیرش نبود. دعوا رو من شروع کردم. اومد واسه دفاع از من. اومد و اون بلا. به اینجای حرفش که رسید سکوت کرد. سکوتی که واسه من سالی گذشت. و بالاخره لب باز کرد و گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.